این ویدیو پارت دوم از آموزش جامدادی مرواریدی یا همون کیف آرژی مرواریدیمون هستش که توی ویدیو قبل تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم و توی این ویدیو میخوایم ادامه آموزش و تکمیل این جامدادی زیبا رو داشته باشیم. مرسی بابت لایک و کامنتاتون. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، من بافتم رو ادامه دادم و یه همچین شکلی الان کار من داره. ببینید بچه‌ها، اینکه چقدر باید طول بدین به این قسمت بافتتون بستگی به سایز زیپتون داره. همونجوری که در ابتدا گفتم توی قسمت متریال، زیپتون رو بر اساس طولی که میخواد جامدادیتون داشته باشه انتخاب کنید. الان ببینید جامدادی زیپ من تقریبا الان واسهتون سانت میگیرم، تقریبا 22 سانت یادم باشه. نگاه کنین تقریبا 23 سانته و شما باید طول این قسمتتون رو تقریبا اندازه نصف این زیپ ادامه بدید. یعنی 23 رو تقسیم بر 2 که کنین تقریبا میشه 11 سانت، میشه 11 سانت تقریبا. الان این قسمت بافتم رو باید انقدر ادامه بدم. ببینید اینو میذارین اینجا و به این شکل میبینین اینجای بافتمون تقریبا 11 سانته که میشه نصف اون اندازه زیپتون. حالا هر کاری که تا اینجا کردین کل این بافت رو از اول ویدیو تا الان باید برین دوباره تکرار کنین و یه قسمت دیگه به همین شکل ببافین و بیاین. و تقریبا 150 سانت از این نخ جدا کنیم. حالا میخوایم شروع کنیم. بچه ها اینجا این قسمت از بافتمون یه لحظه صبر کنیم. نگاه کنین این قسمت از بافتمون، اینا که همه خونه‌های 6 تایی هن. اینجا 7 خونه 6 تایی داریم و اینجا هم به یکی در میون خونه‌های 5 تایی 6 تاییه. ما الان با داخل این خونه‌های 6 تاییمون کار داریم. با این خونه 5 تایی‌ها کاری نداریم. خب نختون رو از این مهره نگاه کنین. این مهره از این خونه 6 تاییتون رد کنین. خیلی خوب، به این شکل بچه. حالا یه سر نختون رو میبینین، این سر نخ منو، این سر نخ رو کوتاه بذارین. خب در حد 10-15 سانت. و حالا این دو سر نختون رو 3-4 تا گره محکم بزنین. خیلی خوب بچه، من اینجا 4 تا دونه گره محکم زدم. حالا این سر کوتاه نخم رو که اینجا هست رو از داخل همین مهره‌ای که هستیم دوباره به این صورت میرم داخلش و محکم میکشم که این گره‌ای که به وجود اومده تقریبا نزدیک سوراخ بشه بره داخل همین مهره. خب حالا یکم از این نخم رو بین کل بافت رد میکنم. خیلی خوب، تا یه حدی که رد کردین اوکیه. حالا ببرین این سر کوتاه نخ رو و میخوایم ادامه کار رو با این سر بلند نخمون ادامه بدیم. برای شروع یه دونه مهره از مهره‌های رنگ دیگه‌تون بردارین یا حالا همون رنگی که تک رنگی که استفاده میکنین بندازین داخل نختون. به این شکل بچه ها میبینین؟ بذار من اینجوری بگیرم کار رو که شما بهتر مهره رو ببینین. به این صورت. حالا ما میخوایم این مهره این وسط باشه. برای این کار سر نختون رو بیارین
و حالا این سر نختون رو از این مهره که دقیقا روبروی همین مهره‌ای هست که بچه‌ها ما شروع کردیم، ما نگاه کنیم از این مهره شروع کردیم. خب نخمون رو انداختیم داخلش. حالا سرنختون رو از این مهره که میشه دقیقا روبروی مقابل این رد کنین به سمتی که بهتون نشون میدم. نگاه کنین از این سمت به این سمت و بکشین به این شکل. ببینین اولین مهرمون رفت داخل این خونه 6 تایی. حالا ما از این خونه 6 تایی که اینجا هستیم میخوایم بیایم مهره این خونه 6 تایی این ور رو وصل کنیم. برای این کار سرنختون رو بیارین از این مهره رد کنین. این مهره از این خونه 5 تایی کنار. به این شکل. دوباره یه دونه مهره بردارین بندازین داخل نختون. به این شکل. و حالا از این مهره نختون رو رد کنین. بچه اگه میخواین دقیقا با من برین دقیقا همه کارا رو با ترتیب مثل من پیش برین. از این مهره به این سمت نگاه کنین. از این سمتش وارد میکنیم به این سمت و میکشیم. نگاه کنین به این شکل. دومی خونه 6 تاییمونم به این شکل پر شد. حالا سر نختون رو بیارین و از این مهره ردش کنین. الان ما داخل این مهره برین داخل این مهره کناری از این خونه 5 تایی. به این شکل. اینجا دوباره یه دونه مهرتون رو بندازین داخل نختون به این شکل. و حالا از این مهره روبرو از این مهره به این سمتی که بهتون نشون میدم نختون رو رد کنید. به این شکل. اینم از سومی خونه 6 تایی. حالا میریم سراغ چهارمی به این شکل که الان نختون داخل این مهره هست. وارد این مهره کناریش کنیم. ببینین الان داخل این مهرمون هستیم. اینجا دوباره یه دونه مهره بندازین داخل نختون به این صورت. و نگاه کنیم بچه ها هر وقت میین داخل یه خونه 6 تایی الان ما اینجا بودیم دیگه مهرمون رو انداختیم. دقیقا باید نختون رو جوری از مهره رد کنین که این بره روبرو. دقیقا نختون اینجوری نشه. همین شکلی صاف همینجوری قرارش بدین. حالا ببینیم بعد از کجا ردش کنین. اینجا واسه من میشه این مهره از این خونه 5 تایی. به این سمت بکشینش. نگاه کنین به این شکل. چهارمی خونمونم پر شد. الان واسه ادامه و رسیدن به خونه 5 نختون رو از این مهره نگاه کنین از این مهره از یه خونه 5 تایی کنارتون رد کنین. یه دونه مهره بندازین داخل نختون به این شکل. و حالا بعد به کجا وصلش کنین این نخ رو که همجوری صاف بمونه. دقیقاً بفرستینش داخل این مهره.
به این سمت بکشین. دوباره واسه رسیدن به خونه 6 تایی بعدی نختون الان داخل این مهره است، بفرستینش داخل مهره کناری. به این شکل. حالا اینجاییم، یه دونه مهره بعد بندازین. به این صورت. حالا نختون رو از این مهره رد کنین تا این مهره هم توی این خونه 6 تاییتون جا بیفته. به این شکل. حالا بچه‌ها این 6 تا خونه 6 تایی دورمون تکمیل شد. حالا میخوایم برسیم به این 6 تا خونه 6 تایی 7 تا خونه 7 تا خونه 6 تایی وسط. الان از همینجا شروع میکنیم دیگه. اینجا داخل نختون یه مهره بندازیم به این شکل. حالا این رو از این مهره رد کنین نختون رو. دوباره اینجا داخل یه خونه 6 تایی یه دونه مهره بندازین. به این شکل. دوباره همین شکلی صاف باید نختون رو نگه دارین. پس نختون رو از این مهره رد میکنیم که همزمان صاف باشه و برسیم به مهره به خونه 6 تایی کنار. به این شکل دوباره وارد یه خونه 6 تایی شدیم. اینجا مهره میندازیم. به این صورت نخمون رو از این مهره رد میکنیم. دوباره یه دونه مهره میندازیم. به این شکل از این مهره نخمون رو رد میکنیم. دوباره یه دونه مهره به این شکل از این مهره رد میکنیم نخمون رو. اینجا بچه این دوتا خونه‌مون باقی مونده. اینجا من اول این خونه رو پر میکنم بعد اون. اینجوری به نفعتونه، به من اعتماد کنین. البته فرقی نداره، فقط اونجوری مسیرتون یکم طولانی تر میشه. الان یه دونه مهره بندازیم. به این شکل. حالا بچه ها نختون رو از این مهره و این مهره کناریش رد کنین، از دو مهره. به این شکل بچه ها الان رسیدیم به آخرین خونه 6 تایی. این خونه 6 تایی وسطمون. مهرتون رو بندازین. به این شکل. حالا نختون رو از این مهره رد کنین تا این مهره جا بیفته. به این شکل تمام خونه های 6 تاییمون به این صورت پر شدن. بچه این کار باعث میشه که هم یه زیبایی متفاوتی به کارتون بده، همین که وقتی که مثلا چیزای کوچیکتون رو میذارین این خونه 6 تایی فضاشون بزرگه، خارج نشه. حالا اینجا بچه‌ها کارمون تموم شده. فقط با این نخمون رو یه جوری مهار کنیم تا این مهره‌ها دیگه سر جاشون ثابت بشن، در نیان. برای این کار بچه ها در ابتدا الان نختون توی این مهره هست دیگه، توی این مهره یه دور این خونه 6 تایی بزنید. دوباره بیاین این مهره.
خیلی خب بچه ها، اینم از مهره آخری که بهتون گفتم. الان اینجا میخوایم چیکار کنیم؟ الان اینجا بچه ها این نخ رو میبینین؟ این نخ اینجا نختون رو تو این گوشه میخوایم گره بزنیم. نکنین دقیقا به همین صورتی که نشون میدم از زیر رد کنین، این کار رو بکشین محکم. یه 4 بار این گره رو تکرار کنین به این صورت. سر نخ رو از زیر این نخ رد کنین، نگاه کنین، از زیرش رد میکنیم و میکشیم. خب 2 تا دیگه هم به همین شکل میزنیم. بزن یه بار دیگه نشونتون بدم. اینجا یه حالت گره طور به وجود میارین. حالا سر نختون رو میاین از همون زیر اون نخی که مشخص کردین رد میکنین، میاین بیرون، میرین داخل این گره به این صورت میبینین و میکشین. سومی دوباره یه گره اینجا، حالا با سر نخ میرین اول زیر این نخ، بعد میرین داخل همین گرهی که وجود آوردین و دوباره محکم میکشین. این هم از 4 تا گرهی که اینجا به وجود اومد. اینجا برین داخل یکی از مهرهای این کنار تا این گره بره داخلش، بعد محکم بکشین به این صورت. میبینین گره رفت داخل این مهره. حالا اینجا باید نختون رو بین کل کار رد کنین تا این کارتون قشنگ محکم شه. اضافیش رو ببرین، روی اون قسمت هم همین کار رو بکنین و بیاین. خیلی خب بچه ها، من نخم رو رد کردم، کارم الان محکم شده مهره ها و اضافیش رو بریدم و دقیقاً همین کار رو روی اون تیک از بافتم هم انجام دادم به این صورت. الان میخوایم کارمون رو ادامه بدیم و اونم اینه که این 2 تا تیکه رو به هم دیگه وصل کنیم. برای این کار تقریباً 150 سان نخ جدا کنین و نگاه کنین بچه ها، این 2 تا کارتون رو به روی هم قرار بدین. از این تیکه شروع کنین، نختون رو از این مهره رد کنین به این صورت. حالا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل این نخ بالاتون که به سمت این حفره کارتون هست به این صورت. میبینین؟ حالا همین نخو که داخلش مهره هست از این مهره دقیقاً قرینه مهره شروعمون توی اون تیکه رد کنیم و بکشیم. الان بچه ببینید به این شکل این اون مهره جدید است و به این صورته. حالا دوباره یه دونه مهره دیگه برمیدارین، میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، به این صورت و با سر دیگه نخ به این شکل همسر میکنین و بعد میکشین. به این صورت اولین خونمون از این خونه رابط به وجود اومد. برای بافت خونه های بعد بچه ها بذاریم بیارمتون به این شکل، نگاه کنین. برای بافت خونه های بعد باید بیاین نگاه کنین، یه نخ سمت راست داره، یه نخ سمت چپ. هر کدوم رو از این مهره‌های کناریشون رد کنین. این راستیه از این مهره، چپی هم از این مهره. نگاه کنین. راستی رو از این مهره، چپی رو هم از این مهره. به این شکل. حالا با یه دونه مهره میبافیم. این روتینمونه. هر کاری که الان تو این خونه کردیم میشه روتین کارمون. نخ جدید بچه تا 3 تا خونه اول همسر کنیم و بعد بکشیم.
به این شکل. دومی خونمون هم از این خونه رابط، از این ردیف رابط به وجود اومد. حالا دوباره این روتین رو تکرار کنیم تا قشنگ متوجه بشیم ما هم. نخ سمت راست رو از مهره کناریش، نخ سمت چپم رو هم از مهره کناریش رد میکنم و با یه مهره میبافم. به این شکل و با یه دونه مهره میبافم. بچه ها همین روتین رو ادامه بدین، هم این ردیف رابط رو شروع کنین ادامه دادن و تا اون طرف کار تا اینجا ادامه بدین و ببافین. هر جا نختون کوتاه شد با توجه به فلسفه اضافه کردن نخ جدید کارتون رو ادامه بدین و اینجا رو ببافین تا اینجا و بیاین که بعد با هم دیگه کار رو ادامه بدیم. خب بچه ها ببینین من کامل این دو دیکم رو بست کردم، نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. الان بچه ها اینجا ما میخوایم یه کاری کنیم. در ادامه 2 تیکه تقریبا 100 سان نخ جدا کنین. ما اینجا میخوایم یه کاری روی این قسمت هامون انجام بدیم. ببینید بچه ها اینو به این صورت قرار بدم جلوی خودم. نختون رو از این مهره و این مهره رد کنید. ببینید به این شکل. حالا 2 دونه مهره رنگ بدنه کارتون بندازین داخل این سر نخ که به سمت حفره هست و ببافین. نخ جدید همسر کنین و بکشین. ببینید این خونه جدیده. حالا یه خونه دیگه هم باید ببافیم تا این اتصال به اونور کامل اتفاق بیفته. برای این کار نخ پایینتون رو از این مهره و این مهره رد کنید. یه دونه مهره بردارین و ببافین. به این شکل. حالا بچه ها اینجا این 2 خونه جدیدمون به وجود اومد و یه همچین حالتی شد. خیلی خوب. حالا اینجا کارمون اینجا تموم شده و برین 2 سر نخ رو برین کار رد کنین، قسمت باز نشه و محکم شه. همین کار رو دقیقا اون برام انجام بدین و بیاین. خیلی خوب بچه ها من اون سمت رو هم بافتم، زیپ هم رو هم به این شکل وصل کردم و اینم از جامعه دادیمون. بذارین واسهتون بازش کنم. نگاه کنین این شکلی باز میشه، بسته میشه و به این شکل. آموزش اتصال زیپ رو تا چند روز دیگه توی کانال قرار میدم و اینم از اتمام این جامعه دادی. اگه از این آموزش لذت بردی احتمالاً از این 2 آموزش هم که میاد روی صفحه لذت میبری و مرسی که تا آخر تماشا کردی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.